درود دوستان عزیز، اومدیم به آموزش دیگه از وانسیومن. توی این قسمت قرار بریم سراغ برق کشی و چی میگن سیم کشی و این داستانا، که اینکه ما چطور یه برق درست کنیم، یه مبدل برق درست کنیم و اینکه چطور اون رو سیم کشی کنیم و ازش استفاده کنیم. خب تو این پارت قراره به اینا بپردازیم و به شما آموزش بدیم. پس با ما همراه باش، سابقه یکم فراموش نشه. من امیلی ام بی هستم. بریم برای آموزش. خب بچه عزیز، واسه اینکه بتونیم اول برق رو به دست بیاریم، باید یه برقی باشه که سیم کشی کنیم. خب وارد میمتیکامون میشیم، بخش لاجستیک. خب اون قسمت بخش سولار خب جنراتور. این قسمت اینه که بزنید حالا مثلا به دست بیارید یه پنل سولار بهتون میده که 15 واته. خب اون رو میتونید استفاده کنید و اینم بتونید شبیه تیربرق عمل بکنید. اینا شبیه یه سری اتصالات که مثلا دیگه نیاز نباشه بود از خود مبدل برق سیم کشی کنید. اینو میدید به این، اینو میدید به این، اینو میدید به این. خب و دیگه از این استفاده میکنید، دم دستتون راحت. البته نشون میدم داخل خود خونه خودم. و حالا بعدی که آپگرید میکنید شما میتونید داخلش باتری درست کنید که به درد یه سری وسایل میخوره. سویچرها که اگه برق رو به این وصل کنید و ازش دو تا انشاب بگیرید، هر کدوم رو سویچ کنید برق واسه اون یکی میره. قطع کننده های تیربرقی ان، دوربین و یه سری چیزا دیگه بهتون میده. درای برقی اینم دوباره یه مبدل حرفه‌ای تر بهتون میده که با چوب و اینا کار میکنه که با حتما همیشه چوب بریزید داخلش. اینا که بهتون بده یه مبدلی که تو آب کار میکنه، مثلا بعد آب بهش بخوره. این داخل یه سری مناطق خاص به استفاده میشه که وقتی دیگه پشت کمرتون به شروع به شمارش میکنید داستانا، اون موقع باید از این استفاده کنید که خیلی سخت استفاده کردن از این. و این هم ژنراتور آخر که همون پنل سولار بود، آپگریدتر شده، با نوری خورشید کار میکنه. این همون آبیه بود، ولتاژش بیشتر شده. این همون با چیز کار میکرد، با چوب و این زایات کار میکرد، ولتاژش بیشتر شده. یعنی دیگه این آخریه واسه همه‌شون یه ولتاژ خیلی بالایی گذاشته که اگه من بخوام بهتون نشون بدم این قسمت را کنید. من اومدم از آخری واسه آبی استفاده کردم، بیسمون کنار آب درست کردم و از این استفاده کردم. حالا من بعد مجبورم اینو خراب کنم. اینم بهتون بگم الان میبینید من انقدر دارم واسه اینکه تا نهایت تا ناموس آپگرید کردم خودم ها، و این نیست که شما یهویی انقدر بتونید درست کنید. الان من یکیشون رو خراب کنم فعلا، نکنید آیتماش هم برگشت واسه خودم. برم بالا که یکم دست بالم بیشتر باشه که بخوام بیس خوب بهتون نشون بدم برق کشیشو. بیام اینجا، اول اون نیروگاه برق بهتون نشون بدم درست کنید. اگه بذاره اینجا جا باشه، واسه من اینو بردارم. شو وی میزنی اینو بردا بذارم ورتر. چه بال، قبلا خیلی سخت میشه جابجا کردن، یکم درست‌ترش کردن. عالی. خب بذارش دیگه همونجا. خب این از این. خب وارد این بخش میشیم و بعد میریم وارد این قسمت میشیم. اینجا میبینید همشون یه آپگرید هم خوردن، یعنی یه لول بالا. من یه سی آیتم به دست آوردم که 2 برابر ازشون برق میگیرم. خب حالت اولیه چیزی که شما باز میکنید این شکلی بود که اگه بخوام بگم این آیتم هم نیاز داره که این بغل گذاشتم. سر جمع حالا چون من خودم آپگرید کردم، این در واقع به شما 15 وات 12 یا 15 وات میداد. چون من آپگرید کردم خب شده 17 وات. اگه توجه کنید نوشته الان نوشته 17 واتش استفاده نشده. اگه داخلش بنویسی یعنی استفاده نشه، وقتی استفاده کنی این صفر میشه. خب این از این. بگه نمونه دیگه رو درست کنم من. خب میام این قسمت. حالا این بزرگ شده همونه. اگه توجه کنید کنید این چند وات به من میده؟ 22 وات به من میده. این خب در واقع 20 وات باید براتون بده اگه اون آپگرید رو نکرده باشید. این از این. اینو خراب کنم، بیام اینو درست کنم. خب این چند وات به من میده؟ این 32 وات بهتون میده. خب اینم دوباره خراب کنم من. حتی اینم بگم حالت استفاده داره. را کنید اف بزنید روش میگه بعد چوب بریزید توش. این توی یه چوب میکشید بالا میندازید توش. حالا من نیاز ندارم چون میخوام خرابش کنم. خب این از این. حالا واسه مدل آبی کوچیک‌ترش هم که شما رو دیدید، چون من لول آخرشم. خب میرم اینجا دوباره اینو میزنم. چند وات به من میده؟ 27 وات. و در نهایت این بود که من ازش راضی بودم. این خودش الان نمیذاره و اینو بزنم، اینو بیارم. این چند واته؟ 32 وات به من میده. خب و در نهایت اینه که از همشون خرتره. این یه به تنهایی 35 وات میده، ولی خب داخل اینجا نمیشه استفادهش کرد، یه سری مناطق خاصه. خب
این از این بخش این که چیکار کنید، چی درست کنید این داستانا. خب خوب الان اینو دیگه بهتون نشون دادم. حالا واسه سیم کشیش باید چیکار کنید. خب حالا بده من اینجا وصل کنم، همین درست کنم دوباره. خب دا کنید من میام روی درسته، دکمه بی میزنم، حالت بیلدینگ رو برمی‌دارم، نوشته ایکس رو بزنید اتکش وایر میشه. خب یعنی میتونید سیم ازش بکشید. بده من سیم ازش بکشم. دا کن دیدی یه صدا برقی میده. خب دیدی این سیم از حالا بهتون نشون دیدی میارم خود به خود به این خودش کانکت میشه. دیدید وصلش میکنم به این. چرا من اومدم همه برقامو یکی کردم که بتونم یه خروجی کامل از این داشته باشم به بیرون. نگاه کنید همه رو به این وصل کردم. چند تا 32 واتیان؟ 1 2 3 4 5 6 7 تا 37 تا بگیم 201 نزدیک 230 تای من الان برق دارم. خب 220 تا 230 تای من الان برق دارم. درسته؟ وصلش کردم به این. بعد از اینجا یه سیم کشیدم بردم بالا. خب حالا بماند، حالا بسی به نیاز خودتون داره و اون ساختار بیس بیلدینگتون. خب چون من قبل که بیام اینجا لبه رودخونه تمام برقیام این بالا بودن. خب همه اینجا بودن. دید اگه توجه کنید همه اینجا بودن دیگه، اینجا وصلش کرده بودم. حالا رفته پای این کارو کردم. آقا سیم وصل کردیم و این داستانا. پس میاد سیم وصل میکنید واسه ساخت اونا هم باز داخل بخش پاور ایناست. این دقیقاً همون شبیه نقش اینو بازی میکنه، نقش تیربرق بازی میکنه. خب و شما میتونید از همینا دوباره انشاب بگیرید. توجه کنید نکنید به این راحتی انشاب میگیرید و استفاده میکنید ازش. خب پس واسه انشاب گرفتن کافی ایکس رو بزنید. درسته؟ اینا چه کار میکنن بخوام بهتون بگم؟ اینا باز کار همینا. ولی مثلا کنید این رو کفیشه. خب این اینطوریشه، این یکی بالا سقفیشه. خب که حالا برم داخل خود خونم بهتون نشون بدم که بهتر بفهمید قضیه از چه قراره. نکنید من اینطوری آوردم واسه کردم قشنگ سیم کشی کردم دو تا دور خونه رو که اگه یه وسیله برقی اینجا گذاشتم دیگه نرم از اون بالا بیارم. اوکیه؟ میام مستقیم از همین میگیرم وصل میکنم به این. تموم شد. مثل این. لا کنید مستقیم از اینجا گرفتم وصل کنم به این دستگاه و این از این. حالا کفی‌ها چطور استفاده میشن؟ لا کنید بعضی از اینا برق نیاز دارن. من یه کفی اینجا زدم، دیدی چند تا انشا ازش گرفتم به همه اینا دادم. درسته؟ به این راحتی و کارتون رو انجام میده. حالا وظیفه این سویچر چیه؟ خب من اینو زدم ولی سویچر نیست. الان ازش به عنوان قطع کننده استفاده کردم. این که مثلا اگه من اینو زدم برق اینجا کلا قطع شه، برق این ساختمون بالا و به نیروی دفنسیم بره. حالا چون دیگه من برقام زیادن دیگه نمیخوام اینو قطع کنم. خب دیگه کلا همه برق استفاده میکنن. بعضی موقع میبینید شما تازه شروع کردید برق خیلی شدید نیاز دارید و اگه دو تا آیتم دیگه استفاده کنید شما نمیتونید دیگه از اون برق استفاده کنید. خب پس باید از سویچر استفاده کنید که وقتی که بهتون حمله شد سویچ رو بزنید برق خونه از کار بیفته، برق دفنسا فعال شه و برعکسش هم انجام بدید. خب که اگه بخوام این بهتون بگم شما باید یک انشاب اصلی، خب انشاب اصلی برق‌گرا بالا اومده مثال میگم بگیرید وصل کنید به این سویچرتون. خب و بعد از سویچر تقسیم کنید به این ور. یه انشاب میگیرید وصل میشه به این واسه کل اینجا. درسته؟ یه انشاب دیگه هم میگیرید میره واسه مثلا طبقه پایین، مثلا واسه دفنداتون. خب مثل من این کار رو میکنین. وظیفه سویچر اینه که شما به محض اینکه دکمه‌شو میزنید برق رو جابجا کنه دیگه به خودطور خودکار. تمام واتی که واسه خونه رفته یا خالی بشه بیاد وصل شه به دفنداتون. چون هر دفندی هم که اگه الان نگاه کنید من لول 2 هم گذاشتم رفت کجا 6 وات مصرف میکنه. سرجم 3 تا اینجا 3 تا اونور خیلی شده الان. خب که داره استفاده میشه. این از این که چطور استفادهش کنید. اینم اینا قطع کننده مستقیم، اینا سویچر نیستن ها، این اصلا سویچ نمیکنه، این مستقیم قطع میکنه. یعنی مثلا من آوردم، خب حالا برقم ضعیف بود آورده بودم اینجا گفتم خب دیگه پشتا چی کار کنن؟ خب این پشتا کار نکنن. آوردم برق گرفتم گذاشتم به این دکمه رو که میزنم فقط اینا وصل میشن. خب میدونی دیگه اونا وصل نیستن. بخوام اونا وصل بشن میام داخل. خب حالا مثلا نشون میدم یه سویچر هم داخله. توجه کردید؟ اینو میزنم دیگه برق واسه جلو استفاده میشه دیگه. حالا باید خودتون بیشتر وارد این قضیه بشید. پس واسه اینکه بخواید برق رو سویچ کنید بعد سویچر استفاده کنید، بخواید قطع وصل کنید از این استفاده کنید. خب این از این. میتونید از سویچر هم به عنوان قطع وصلی استفاده کنید. مثلا فقط یه انشا ازش بگیرید، تو ازش نگیرید، مزی که بزنید قطع بشه و این کارو.
حالا واسه اینکه خیالتون راحت‌تر بشه یه نکته آموزنده که خودم بهش دست پیدا کردم اینه که سعی نکنید من اول اومدم فقط از انشاب اصلی وصل کردم به سویچر که این کار اشتباهی بود. اگه این قطع بشه تمام برقخونه از کار میفته. من چرا کنم یکی دیگه گرفتم نکنید آوردم اینور برق اصلی مستقیم آوردم پایین وصل کردم به سویچر اینوری نکنید. اگه توجه کنید اینجاست. خب از اون آوردم مستقیم وصل کردم. این چه کار میکنه که اگه اون دیوار خراب شد یا اون سیم قطع شد خب مستقیم دکمه این ور میزنم حالا این وری است که به بقیه برق میرسونه به همین راحتی. حالا این ترفنده که یه اوستا برقکار بلده انجام بده و گفتم به شما هم بگم و برید منو شوک کنید و این داستانا و دیگه ازش استفاده کنید. پس شد چی؟ یه بار دیگه بیاین مروری کنم واسهتون. اینا کار اتصال انجام میدن، هم کار پریز انجام میده در واقع. این کار سویچ، این کار قطع کردن ازش استفاده کنید. اینا خب مثل تیر برق میمونه. خب پس شما میتونید از اینا استفاده کنید. این از این چیزش واسه استفاده از دوربین این داستانا. خب شما که از دوربین میخواید استفاده کنید بهتره که چی بهش میگن این دوربین رو مثلا من انتخاب کردم گذاشتم. خب مثلا میبینید شما میاد میگه آقا برق نیاز داره داره چرا باز میشه فلان میشه. حالا مثلا من اینجا اینطوریه خب به این شکله چرا هر چی میکنم وصل میکنم نمیشه. شما نباید وارد حالت بی بشید و ازش استفاده کنید. خب چون اگه بی بشید اینطوری ایکس میزنید این اشتباهه. چون وقتی دوربین رو وصل کردید رو مستقیم نکنید از اینجا آقا نوشته جی بزن وایر مستقیم بردار. وایرم قطع شد. خب نکن وایرم به دوربین قطع شد. الان من هر چی جلو دوربین رد میشم باز میشه. گفته چیکار کن؟ گفته آقا جی بزن واسه چی؟ واسه اینکه این در ازش دستور بگیره. میاری وصلش میکنی به اینجا. دیدی تموم شد. الان قشنگ داره کارش انجام میده. اگه با بی بزنید ایکس بزنید وصل کنید اصلا کار نمیکنه. بعد از حالت بیلدینگ خارج میشید و اینطوری وصلش کنید. اینم کار آژیر خطره. اینو میذارید حالا دوربین یکی میبینه رد میشه آژیر میزنه که بیشتر خودتون اذیت میشید. حیوانات رد بشن هر کسی رد بشه جیغ میزنه آژیر میزنه باعث سردرد شما میشه. خب و دیگه چیزی نمونده. بخش دفندا و این داستانا رو داخل پارت بعدی میگم و اینجا جاش نیست که بگم. یه آیتم دیگه هست توی دفندا حالا اینه این بدید روش خودش در باز میکنه و یکم زشت میکنه بیستونا واسه میگم استفاده نکنید. بازم واسه این همون کارو بکنید. دو جی میزنید واسش میکنید به این دیگه هر بار که برید روش تیم میشه. حالا مثلا اینو میتونید شما مثلا مثال بزنم واسه چی بهش میگن از داخل مثلا از داخل است اینجا بزنید مثلا روش رد شدید در بازو بسته کنه. این کار میتونید استفاده کنید. خب یه از این دیگه فکر کنم چیزی نمونده که در مورد برق کشی بهتون بگم. بازم همیشه میگم آقا سوال بپرسید. از نظر خودم من همه چیزو گفتم و هیچ مشکلی نیست. میبینید شما به یه مشکلی برمیخورید و نیازه که حتما بپرسید که بهتون جوابتون رو بدیم. خب یه از این پارت و از این قسمت ممنون که تا اینجا ویدیو با همراه بودید. دستتون در نکنید. دمتون گرم. ساب لایک حتما بکوبید و این ویدیو با هم به اشتراک بذارید. دیگه حرفی نمیمونه. بدرود دوستان عزیز.